دوستای عزیز سلام و خوش آمدید به برنامه دی SLFC شو. باز هم از پیش شما تقاضای ما ای است بیادر اگر برنامه ما را دوست دارین لایک کنین، شیر کنین، سبسکرایب کنین. دوستای عزیز ای برنامه و برنامه قبلی که شما دیدین از خوشحال خان خیستزوی ده یک روز ثبت شده و همچنان مام دونمو حالتی که قبلا بودم هستم، هنوز هم سینه مگرفتگی هست، یک کم سلفا هم دارم، پس اگر کم انرژی باشم امروز لطفا مرا ببخشین و اگر مرا دوست دارین و میخواین که من زود صحتیاب شوم لایک کنین، شیر کنین و سبسکرایب کنین. و اگر سبسکرایبرهای ما تا 25 جون به 35 هزار نفر میرسه، باز هم از طریق قرعه‌کشی بر شما جوایزی که در نظر گرفته شده، ده دانه تیکت های VIP هست، یک آل اکسس پاس هست و همچنان به دوستایی که در خارج هستن و نمیتونن که در برنامه ما از نزدیک تماشا کنن، شما میتونین آدرس دان را روان کنین و اگر برنده جایزه شدین بر شما یک کت سازمان SLFC که دارنده گلوز یا دستکش های حرفه‌ای، تی شرت یا خنقاق و همچنان یک شورتس هست که در آدرس شما روان میشه. دوستای عزیز امروز در برنامه ما یک مهمان خیلی شیرین دارم، اما صحبت کردنهایش خیلی دوست دارم، اما خیلی علاقمند شخصیتشان هستم، خیلی خوشروی، خیلی بچه شوخ هم هست، خان محمد اسحاقزای. خان محمد سلام، خوش آمدی به برنامه ما. تشکر نور سره صاحب، زنده باشیم. سلام دوستان که کنون از چینال توی ما رو تماشا میکنم. خودتون فکر میکنم مریض هستی؟ والا تا کم درست روز میشه کابل آمدم، یا با هوا کم سرم نفس. آب و هوا سر کلگی تاثیر داره نی؟ خب باز ما از هرات آمدم. شما از هرات؟ خیلی گرم هم هست هرات، فکر میکنم 43-44 درجه است هرات و در کابل تفاوتش فکر میکنم 10 درجه است، مزورش 33 است داخل کابل. نمیفهم که چی مشکل آمده. دوستای عزیز در فامیل ما خب همگی از خرد گرفته تا کلان کلگی سینه بغل هستن و همچنان یک ذره تاو دارن. مشکل جدی نیست دوستای عزیز، کرونا نیست. زیاد دوستای ما که یک کم تاو هم پیدا میکنن سینه بغل میشن یا سینهشان یک کم میکروبی میشه، فکر میکنن که ما کرونا داریم، با استرس از او که هست دگاه میادم خراب میکنن. یک دفعه لطفا اگر میخواین که مطمئن باشین برین تستتان رو بکنین، خود زیاد استرس نخورین. فکر میکنم که هوا اینم طور است در این روزا که زیاد مردم مریض میشن. خودم هم که از صحت کامل فعلا ندارم، خو دوا میگیرم انشالله جور میشم. خان محمد در هرات MMA چقدر مشهور هست؟ از روزی که شب نبرد یکم بلند صحبت کنم. من خود صدای ما بیازم یک ذره گرنگ تر است، من بلندم صحبت میکنم، مریضم باشم صدای ما برایه. یک خود صدای تو یک ذره مهین تر است، دوم که است بی انرژی که گپ بزنی باز دوستای ما شکایت میکنم، میگه ساوندتان خوب نیست. چشم رسنسه. از روزی که برنامه شب نبرد جور شده و سازمان SLFC واقعا نمیمه دایرات بسیار روش کرده، چون که ما خودم دو دوره مسابقه کردم در امیرات میرم، چه ورزشکاره چه خیلی علاقه من زیاد پیدا کردم، اما چه رشته زیاده در چیز در ایرات هر فدراسیون هست، مثال کاراته، تیگواندو، ولی اما رجوع آورده در MMA میکس MMA کار میکنه، مسابقه زیاده هم هست، ولی در هفته در ما مسابقه زیاد گرفته میشه در ایرات MMA. در ایرات؟ بله. این سوال به خاطر ازی کردم که مرا یادم از وقتی که خودت و عبدالودود متین از تو از هرات و متین از فرا آمدین، شما شکایت ازی را داشتین که کسی نداریم ما در هرات که کشان MMA تمرین کنیم. بله سیست. به خاطر ازی که MMA در کابل بیخینه و بود چی باشه در هرات. خب باز هم شما مسابقه داشتین که بیرون از مرز داخل ایران شما در بخش MMA کرده بودین. سطح ترینرها یا کوچای MMA در هرات به کدام لیول است؟ نورستانه سر از پرسان کنی هنوز MMA وجود، یعنی سطح شغل در بالا نرده، چون از هر رشته استاد آمده در MMA پیش نیست. چون خود این که بودم اولین رشته این کانفو بود، باز کیک بوک شد. آفرین، من دست تمام کانفو کار بودم. دیگه علاقه که زیاد داشتم خودم
میرتون داخل یوتیوب یا فیسبوک ویدیو سعی میکردم و رو از اونها تمرین میکردم. امرای استاد، امرای پارتنر. خو سفرم زیاد داشتم، مثلا پاکستان، تاجیکستان، ایران، قزاقستان. مسابقه ها ماتور زیاد کردم، باز در پروفشنال را بودم. روزی که اندهی ورده شدم خدا را شکر بخت تجربه نکردم. خب شما خودتان یاد گرفتین. شهرت البته یک چیزی هست، من پرسان کردم که چقدر شهرت داره ام‌ام‌ای داخل هرات. شهرت جای خود داره، البته زیاد مردم میخواهی که داخل ام‌ام‌ای بیایه. من طرفدار از این نیستم که مردم رشته های خود ایلا کرده بیایه در بخش ام‌ام‌ای. فقط و فقط به خاطر از اینکه ام‌ام‌ای یک کمی رشد کرده، برنامه ام‌ام‌ای یک ذره منظم‌تر است، ام‌ام‌ای در تلویزیون میایه و مردمی که در ام‌ام‌ای میاین شهرت به دست میارن. دوستای عزیز، از اینکه ما رشته های خود ایلا کرده در ام‌ام‌ای بیاییم، چرا ما رشته ها را مثل ام‌ام‌ای افغانستان ما رشد نمیدیم؟ چرا کراته و تکواندو و کیک بوکس و بوکس حرفه‌ای و پالوانی و دیگر رشته های رزمی که در افغانستان هست، چرا این را ما یک سازماندهی نمی کنیم که از تعدابی نمیره مثل که ام‌ام‌ای را ما جور کردیم، برنامه ریزی کردیم، سرش کده تلویزیون ها قرارداد شد و همچنان یک شوی بسیار کلان ام‌ام‌ای در داخل افغانستان پیدا کرد؟ باید دوستایی که در بخشای خود کار میکنه، در بخشای کراته و تکواندو و هر چیز دیگه که هست، باید وا فکر زیر داشته باشن که این کاری که کته ام‌ام‌ای شده، این کار کته کراته هم شده میتونه، کته تکواندو هم شده میتونه و هر رشته دیگه رزمی هم شده میتونه. فقط و فقط انمق کار داره که یک تیم خیلی خوبی باشه که بتوانه برنامه ریزی کنه و همچنان حمایت مالی باشه، یک تجار باشه، یک چند نفری که درد دارن با این وطن، با سپورت، یا حامی از انمی ورزش باشه و یک برنامه جور کنه. من خوش نیستم که زیاد بچه یا بچه‌هایی که البته در رشته های تکواندو و کراته و دیگه و دیگه میتونن مقامای بلند حاصل کنن، میاین در ام‌ام‌ای فقط به خاطر از اینکه ام‌ام‌ای در تلویزیون میاین و شهرت زیاد داره. یعنی سطح ترینر یا کوچ ام‌ام‌ای در داخل هرات به اون میاره نیست؟ نه، میاره نیست، نرسته نیست. حالا اینا که فکر میکنن تلویزیون مسابقه است، میگه باش من کار کنه تلویزیون بریم. گپ نده که زحمت مایه، رنج مایه، درد مایه. روزی که خوش ما امتحان فیزیکی از ما گرفتیم ناکام ماندیم. نه، باز رفتیم زحمت کشیم، دوباره امتحان دادیم، مسابقه آماتور دادیم تا با روز سحنه مسابقه پرده تلویزیون مسابقه دادیم. خو مردم سعی نمیکنن، اون استاد است یا برادر یا کسی سرش خلاص نمیکنه که یعنی یا مقدار زحمت ما تو چه رشته خیال اون چند وقت دامی زحمت کشیدی و زحمت خودتو بیوده میکنه می ام ام ای. صحیح است، اساسا تو باید هم و رشته خو پیش بوری، اگر علاقه زیاد، اگر استعداد دیشی بیای رشته خو هم پیش بوری، مشکل نداره. یکی به خاطر عزیزم که هم عبدالودود متین و هم خان محمد اسحاقزای البته نزدیکای مسابقه خود از هرات میاین، یک ماه دو ماه در کابل تمرین میکنن. بله بله. انو ترس دقیق آله هم شما به این خاطر 20-25 روز از یک ماه پیش از هرات آمدین کابل به خاطر از اینکه سطح ترینرهای هرات که هست البته ضعیفتر است از کابل کرده؟ مشکل در ترینر هم از در پارتینر هم از چون که اونجاگاه خود این کلاب دارم نمیشم رای شاگردات تمرین و شب با من احترام گیره در اسپارینگ میگه باشه استاد است نزنم. یا مثال استاد است، استاد زحمت میکشه چون که او ما از استادان گله نداره چون او سفر ندیده، جای ندیده که ام‌ام‌ای همو یک رشته یا بی بی جی یا مثال یک چیزی آموخته باشه با ما یاد ده. ما هم مثل ما رو تلویزیون یا رو از گرفته با ما یاد میده امرای ما تمرین، بازم خانه شعبات کمیق در امرای ما کمک همکاری میکنم. خاطر از کابل میان چون هم بچه ها زیاد است، هم بچه ها تیم ما است، استاد است، زحمت میکشه چون اینجا ما مثل همون شاگرد هستیم، زحمت زیاد میکشیم چون و اینجا کسی کتی تو در سپارینگ رحم هم نمیکنه. نمیکنه، روزی که اومده هم بالی کمارم پلستر زده شانه رو ده. چی شد؟ خود تمرین ندگه، تمرین خود اقدر نیست که یک پلستر زدن چون که بچه همراهی بچه هم مثال وزن ما 70 کلو، اونجا گالی مثال 80-90 کیلو نیست، من برایش چیز کنم اسپارینگ اینجا بچه هست مثلا 80-70 من راحت میتونم اسپارینگ کنم. روز مسابقه که میشه امرای عریف و عریف من بیخی پیشم
یعنی چیز معلوم نمیشه. وقتی که من 70 80 مسابقه تان چند کیلوس؟ 66 66 فعلا در وزن 70 هستین، یعنی 4 کیلو رو باید شما ببازید تا روز مسابقه. بسیار خوب. در مورد توریالای ملک زاده که حریفتان هست، اگر میتونین یک چیز بگوین که توریالای ملک زاده را یا فایتاشو ندیدین، چی نما یک فایتر است، حریف خوب هست بر شما یا خیر؟ بله حریف بخیر صحیح است، نمیگم که توریالای ضعیف است. با وجود توریالای که از دوستای نزدیک ما سمرای ششتم نان خوردیم، یه طرفی طرف رفتیم، چون فیصله سازمان بود که بعد ما فایت کنیم. توریالای جان که است یک پهلوان، پهلوان خوبی است، یکی از فیزیک خوب، فیزیک برخورداره. مسابقه شون دیدم، چون که ما لیوار خود تو سکن لیوار از او، لیوار ما بالاتر از او. چون که ما 6 ریکارد دارم، 2 ریکارد مصاب نشد، 4 ریکارد ما هنوز ما مسابقه ده امتیاز نرفتم. یعنی کات کردن هستم نشان. توریالای جان فایتاش دیدم که 4 ریکارد دارم مسابقه ده امتیاز رفتم. همه مسابقه هایش؟ همه مسابقه هایش. خسته کن مثال مثلا میره در پهلوانی مثلا. من که واسه یک میکس کارم. چی بالا چی پایین. ما بعض وقت حتی مسابقه که چند دو پایین بودم راحتر بودم. مسابقه در پایین تمام کردم. اگر توریالای جان فایتر خوبی است که انشاءالله یک فایت آلمان نمیگو یا توریالای میبرن چرغن چرغن، ولی انشاءالله من خود رو ثابت میکنم. چهار سرطان بیاییم بگوین که توریالای چی رقم میبرین؟ آیا نوزم تصمیم زیر دارین که مسابقه باید سیراون نره یا خیر؟ مسابقه شاید دستران نره، شاید نره. شاید نره. شاید توریالای زحمت کشیده باشه، تمرین کرده باشه، تجربه بیشتر گرفته باشه. چون که ما اعتماد به نفسم زیاد است، انشالله مسابقه پیروزی از آن ماست. خودت خوب استند اپ فایتر هستی، ما میفهمیم. ببخشید دوستا، خوب استند اپ فایتر هستی، ما میفهمیم و همچنان کارت در زمین هم دیدیم. از کجا یاد گرفتی؟ خیلی تیز هستی در زمین. زیادتر وقت وقتی که یک آدم در زمین رول میکنه، نه جوجوتسو میگیم رول، تاوپیچ میخوره، معلوم میشه استعدادش البته در چی در روی زمین که چقدر کار کرده. ما دیدیم زیاد فایتار رو ما میبینیم. مشکل عمده افغانای ما که وقتی که در زمین میره ای است که یک دفعه که زیر شد زیر است، یک دفعه که سر آمد در گارد آمد خود از گاردم کشیده نمیتونه. یعنی تجربه جوجیتسو را زیاد ندارن و خیلی زود بر خطا میشن. و فایتای تو را که من میبینم، گرچه تو جایی بود که تو زیر رفته بودی در مسابقه، تو را تیک داون هم کردن مردم در مسابقه، خیلی بسیار با مهارت، بسیار مقبول، تو میتونی که از حرکات های خود استفاده کرد. اینطور معلوم میشه که تو خیلی زیاد جوجیتسو کار کردی، اینطور معلوم میشه که تو در زمین خیلی زیاد کار کردی. این از کجا یاد گرفتی؟ چطور یاد گرفتی؟ نورستان است اولین کار یک علاقه از شوق است. چون که ما مال در مکتب هم بودم تنبال بودم، مال به سنف دوازده خلاص کردم بسیار تنبال بودم. اما ما خانواده گفت پانتون پیش برم، گفتم والله من پیش برده نمیتونم. چون چندم نمره شده بودی یا ناکام مانده بودی؟ یک نه کامیاب شده بودی. کامیاب شده بودی؟ نیست چندم شدم، اما زر شد. اما نگفتی ضرورم نیست که در یاد ما باشه چندان گلی را دو ندادیم. خب یک شوق علاقه است، چون که من از ورزشم شروع کردم. هر روز در خانه میرفتم دست و برادر لط میخوردم، پدر دو میداد لط که تو چرا ورزش میری؟ ما چون ایتا برو درس بخوان. نصف شب هر روز میرفتم چشم پر باد، یا بینیم شکسته. هر روز بخیر ورزش میکردی یا در کوچه جنگ میکردی؟ نه ورزش میکردم دیگه. شوق علاقه دی سپارینگ زیاد میکردم در کلاب. وقت کلا این یک گپا نبود یا لیسه که باشه دیگه، اما کلاب یا 5 سال پیش زحمت در رنج زیاد دیدم، بسیار در دیدم رنج دیدم تا به این مقام رسیدم. چون که یک همه کلیب یک دکده که من میبینم زود در کلاب میرم و زود جا میندازم. سر از او زیاد تمرین میکنن، تمرین تمرین تمرین. بعضن که امروز برای یاد میگیرن صبح میبینن، بعضن من میگم واسه کای مشکل دارم، بعد صحیح فکس، بعد صحیح یاد بگیرم. یعنی خیلی پرتلاش هستی به حرکاتایی که تو یاد میگیری. بسیار. بعد از روزی که ما این مسابقه اخیرا خلاص، یک سال بود چند سال مسابقه نکردم، بسیار روی پهلوانی زیاد کار کردم. یعنی واقعا اگه در زمین ما برون شاید مر کسی یک دقیقه یا 30 ثانیه 20 ثانیه نگاه نداره زمین. انشاءالله ایران ثابت میکنم. اعتماد به نفست خوشم آمد. یک وقت خیلی شوخ بودی، یک وقت خیلی شوخ بودی، حال خیلی خیلی زیاد اعتماد پیدا کردی از خود. امرای شما ششتون رستانی سای دوستار دیدیم بایتر ندیدیم. در مورد حریفتان اگر بر رزوها چیز گفتنی داشته باشه بیادر؟
تورالی جان یکی از دوستای ما است، انشالله فایت است که چی هر روز میشد. بعد ما امروز اگر امرای از کسی دیگه حتی برادر این در وزن باش، من مجبورم امرایش فایت کنم، چون باید خود خود ثابت کنم ما در این وزن بهترین هستم. اما ما ولی فرق نداره که تورالی عریف ما میشه یا خارجی هست، اول ما در افغانستان هرچی که در وزن ماست بعد اول اونا رو در پیش رو خبر دارم. ولی انشالله هر کس زحمت کشیده باشه، استعداد داشته باشه، چهارم سرطان 25 جون میشه. 25 جون میشه. جون انشالله ثابت میکنه که بهترین است. تشکر بسیار زیاد از خان محمد اسحاقزی، دوست خیلی خوب ما، فایتر خیلی عالی افغانستان و همچنان یک شخصیتی هست که واقعا ازش دوستش دارم. با امید موفقیت به هر دوی شما، زنده باشید. هر کسی که پیروز شوه من مطمئن هستم که یک فایت جالبه هست ان شاء الله. جالب دیگه. و خوشحال خانم، البته خان محمدم اگر این مسابقه را ببره دیگه در ردیف بالا میشه، به حساب ازی که شاید یک پتن نزدیکتر شوین به مدعی کمربند بودن. کمربند که من یک طرف میشونه، کمربند در بغل من. دوستای عزیز تشکر که با ما بودین تا حالی، تا برنامه آینده را خدا یار نگه.